یه نکته دیگری که در باب نخبگان وجود داره بحث مهاجرته که امروز هم توی یکی از صحبت‌ها یه اشاره‌ای شد. خب یه وقت هستش که یک دانشجویی بر اساس نیازهاش، بر اساس نیازهای فکریش یا بعض خانوادگیش مایل بره در یک کشوری تحصیل کنه، این اشکالی نداره. یعنی ما بنده بارها گفتم این مانعی نداره. عمده این است که فراموش نکنه که بدهکار کشورش هست و درس بخونن برگردن بیان. لکن اون چیزی که اشکال دارد مهاجر فرستی است. به بنده گزارش دادن، البته مال امروز هم نیست، مدت هاست یه چنین چیزی وجود داره. در بعضی از دانشگاه‌ها عناصری هستن که جوان نخبه رو تشویق میکنن به ترک کشور. این من صریح میگم این خیانت، این دشمنی با کشور، دوستی با اون جوان هم نیست. امروز در کشور ما جوانهای نخبه میتونن رشد کنن و در برهه‌هایی هم میتوانن برن از یک کشور دیگه استفاده کنن و برگردن. اما اینکه ما یک جوانی رو نسبت به آینده کشور ناامید کنیم، دلسرد کنیم، آینده رو تلخ و سیاه به اون نشان بدیم که او بره و مهاجرت کنه، این رو من واقعا یه خیانتی میدونم، بایستی دنبال کنیم.